در مورد رجعت در مباحث علوم غریبه و اثرات مخرب اون بر روی زندگیتون آیا تا به حال چیزی شنیده اید؟ آیا میدونید که رجعت چی هست و چگونه ممکنه با کوچکترین کار و ندانم کاری زندگیتون رو به آتش بکشید و در چاهی خودتون رو بندازید که از اون بیرون اومدن کار هر کسی نیست؟ پس اگر میخواید در مورد رجعت مباحثی بسیار مهم رو اطلاع داشته باشید و از او آگاهی پیدا بکنید، در ادامه و تا انتها من رو همراهی بکنید و به دقت این بحث بسیار بسیار مهم رو انشالله آموزش بگیرید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان باشندگان کانال و همه گرامیانی که رهپو هستند و رهجو هستند و دانش‌پژوهان در علوم غریبه. یک مطلب رو بارهای بار برای شما تکرار کردم و این هست که به پدر مادرتون، به بزرگترهاتون احترام بگذارید و این امر رو برای کوچکترهاتون جا بندازید و براشون این رو سرلوحه بکنید، با آرزوی تندرستی برای شما گرامیان در جای جای این گیتی. میریم سراغ بحث آموزشی امروز. عزیزان، در مورد رجعت یعنی برگشت پذیری من یک برنامه بسیار بسیار جامع ساختم که در انتهای همین برنامه حتما اون رو میگم که بگذارم برای شما و اون برنامه رو برید ببینید و توضیحاتی دادم در مورد رجعت. اما یه مقداری مختصر این رو با واگویه میکنم برای شما. نگاه بکنید عزیزان، از قدیم در بحثای علوم و غلا فلسفه و اینها میدونید که میگن هر پدیده علت دارد و هر اصطلاحاً دادی گرفت دارد. یعنی هر خوردی چی دارد؟ بازخورد دارد. شما اگر به یک چیز انرژی وارد بکنید عزیزان، به همون اندازه اون جسم بر شما چی وارد میکنه؟ انرژی. یعنی برآیندها میشود صفر. همون اندازه‌ای که شما یه مش به دیوار میزنید ببینید دستتون درد میگیره، یا به هر جسمی به هر چیزی انرژی وارد میکنید اثر داره و در قرآن هم به او اشاره شده. در قرآن در کجا اشاره شده؟ یکی از سوره هایی که بسیار بسیار مهم در مورد اون صحبت کردن آیه ذرة المثقال شرا یره و ذرة المثقال خیرا یره. یعنی هر چیزی که شما انجام بدید، چه خیرش چه شرش، به هر ذره‌ای حتی به اندازه گرد و غباری هم باشه بازخورد اون رو میگیرید. در بحث رجعت هم یک اینچنین چیزی بر شما حاکم هست. این که میگن ساحر سنگش آخر به سر خودش میخوره چیز بعیدی نیست. یعنی شما یه چیز رو که بندازید در گردونه انرژی دوباره از صفر تا صفر برمیگرده. یعنی صفر که اینجاست از 360 برمیگرده دوباره میرسید به صفر. بازخورد و برآیند همه اینها باز برمیگرده روی خودشون. در علوم غریبه در انجام اعمال یک همچین چیزی دارید، در همه اعماله. حالا در علوم غریبه این مطلب خطرناکتر هست. یعنی شما عملی رو انجام میدید، سحری رو برای یکی خدای نکرده از بچهای کانال ما به دوره، ولی اگر شما کسی هستید که تازه با این برنامه آشنا شد با این کانال که انشالله این سری اعمال رو انجام ندادید، ولی اگر انجام دادید بدونید بازخورد بسیار بدی، حتی بسیار با تشدید رزونانس بالا، با تشدید قوتمندتر، با اصطلاحاً اون بازخورد بدتر میاد سراغ شما. مثلا کسی که دیگران رو سحر میکنه. اینجا برعکس جای دیگه که مثلا انرژی شما مثبت یک، او هم مثبت یک بر شما وارد میکنه که همون قدر بشه، متاسفانه در علوم غریبه شدت اثر شما بر روی بحث رجعت خیلی خیلی قدرتمندتر خواهد بود. یعنی اونجا چشم در مقابل چشم نیست،
اونجا اگر برای یکی سحری انجام بدید ممکنه زندگی و تارومار بشه، اما فردای روز خدای نکرده ممکنه اثری بدتر به روی خودتون، فرزندانتون و همه خانوادتون بگیره و اون لاجرم هست، نمیتونی از زیرش در برید. چرا؟ به خاطر همین مبحث رجعت و بازگشت اثر عملتون. حالا تا اینجا این رو متوجه شدید؟ من در بحث رجعت، برنامه رجعت توضیحات رو دادم، حتما برید ببینید. منتها میخوام بیام روی اثر قدرتمندی که به صورت هدیه برای شما عزیزان قرار میدم که در مورد رفع اثر رجعت اصطلاحاً بسیار کاربرد داره و پاکسازی انرژی یا اثر رجعت بر زندگی شما و اطرافیانتون. حالا این اصطلاحاً می شود گفت دستور رو با من همراهی بکنید و به دقت عزیزان اون رو گوش بدید. مطالبی داره که حتما باید با دقتون رو پی بگیرید. تا اینجا که رسیدیم، اگر میبینید عزیزان این کانال براتون کانالی هست که ارزشمند هست یا لااقل میخواید به این کانال کمک بکنید، این کانالی هست که به جز شما عزیزان هیچ اسپانسری نداره، میتونید برای کمک به ما که الگوریتم یوتیوب این کانال رو بشناسه و به دیگر کسانی که شاید در گمراهی راههای تاریک به سر میبرند با چند کار ساده میتونید کمک بسیار بزرگی بکنید و یک انرژی هم به ما بدید. اول 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و بعد هم لایک رو یادتون نره. یک گزینه به این شکل هست، پسندیدن به زبان پارسی هست و بعد هم عزیزانی که عضو نشدن در کانال حتما عضو بشن یا سابسکرایب بکنن و حتما مهمتر از همه این زنگوله کانال رو زحمت بکشید بزنید و بذارید روی همه. عزیزانی هم که در خارج از کشور توانمندی دارند و لطف میکنند، گرچه عزیزانی هستند دوستان گرانقدری که حمایت میکنن، عزیزان دیگه هم میتونن سپاسگزار میشن با زدن گزینه سوپر تانکس به کانال کمک بسیار بزرگی میکنن. عزیزانی هم که میتونن از طریق گزینه پیپل میتونن کانال رو حمایت بکنن. سپاسگزارم از شما گرامیان که این کانال رو به لطف خودتون حمایت میکنن. و اما دستور عزیزان، این دستور در 2 قدم است. قدم اول در اصطلاحاً صفر کردن اثر عمله. صفر کردن اثر عمل به چه صورت هست؟ یعنی شما اون اثری که هست رو باید استاپ بکنید در زندگیتون. در مرحله دوم شما باید چیکار بکنید؟ به اصطلاح شروع بکنید به پاکسازی اون عمل رو، در اونجا استاپ میکنید. امروز من سعی میکنم این ختم اول رو بهتون بگم و در مرحله بعدی، حالا در برنامه بعدی، ختم شماره 2 رو حتما براتون میگذارم. فعلا عزیزان میتونن این ختم رو انجام بدن، عمل رو استاپ بکنند، عمل رو نگه دارن و بعد از اون انشالله اون ختم پاکسازیش رو انجام بدن. برای اینکه بتونید عمل بازدارنده رو انجام بدید میبایست از اول ماه قمری شروع کنید. یادتون باشه حتما قمر در عقرب از ابتدای عمل نباشد. یعنی شما به هیچ وجه، من بارها گفتم در امورتون، اونایی که میگن آقا اما کارمون علویات هست به قمر در عقرب اینو نیاز نداریم، شما لاجرم در همه امورتون عزیزان از ماه یا همون قمر تأثیر پذیری دارید، اصلا شک درش نکنید. پس اینایی که این حرفا رو میزنن از روی بیسوادی و جهلشون این حرفا رو میزنن. پس هفته اول این کار رو باید شروع بکنید. قمر در عقرب نباید باشه. هنگام عمل عزیزان باید از لباس چی استفاده بکنید؟ سپید کامل استفاده بکنید. برای انجام این عمل حتما باید در محل زندگیتون باشید. نمیتونید این عمل رو مثلا برید در خونه پسرخاله انجام بدید، در خونه چه میدونم باغتون انجام بدید، جایی انجام بدید که اصلا ربطی به اون ندارید. هر جایی که انرژی شما متمرکز است در اونجا باید باشید.
به هیچ وجه و به هیچ وجه عزیزان نباید اصطلاحاً انجام عمل در جای باشه که انرژی شما ربطی به اونجا نداره. حتما باید جایی باشه که قفل‌های انرژی شما در اونجا باشه. حالا در پیش رو ما ماه اصطلاحاً اردیبهشت رو داریم که انشالله وارد بحث ماه اردیبهشت شدید، میتونید از به اصطلاح ماه اردیبهشت کمک بگیرید. ماه اردیبهشت در درست ماه شمسی است، منتها به دلیل اینکه از برکت خاصی این ماه برخوردار هست و برج ثور هست، میتونید از اون استفاده بکنید. شما میتونید از بقیه ماهایی هم که بهتر هستن برای این عمل، من الان به شما توضیح میدم، استفاده بکنید. مثل برج سرطان، یکی از برج‌هایی که برج بسیار خوبی هست برج سرطان هست که 2-3 ماه دیگه اصطلاحاً بهش میرسیم. برای یکی دیگر از برج‌هایی که میتونید بسیار بسیار از اون استفاده بکنید و خوب استفاده بکنید، برج اصطلاحاً میزان هست که برج 7 میشه. بقیه ماها هم خوب هست. شما برج اسد هم بسیار خوب هست، مشکلی نداره. در برج اردیبهشت نتونستید انجام بدید، میتونید در برج جوزا یا همون برج 3 خرداد ماه خودمون انجام بدید، مهم نیست. فقط عرض میکنم این برجایی که گفتم یه مقداری بهتر هست برای عمل. فقط یادتون باشه قمر در عقرب نباشد عزیزان، این رو مد نظر نگه دارید. عمل در وسط اگر به قمر در عقرب خوردید مشکل نداره. این عمل بازدارنده عزیزان بین 12 تا 21 روز است. عزیزان کاملش رو میتونن 21 انجام بدن. حالا عمل سادهش رو هم میتونن در 12 روز انجام بدن. فقط من به دوستان این رو بگم، به بانوان گرانقدر، که در هنگام اصطلاحاً حالت ماهانه طبیعی خودشون نباید این عمل رو انجام بدن. باید ماهانه طبیعیشون استاپ بشه، یعنی نگه داشته شده باشه، تموم شده باشه و در اون حالت این رو انجام ندن. یکی از مهمترین چیزهایی هم که براشون ممکن اتفاق بیفته این هست که اختلال در خونریزیشون ایجاد بشه. پس سعی بکنید کارتون به حالت ماهانه تموم شد شروع بکنید انجام عمل از روز یکشنبه عزیزان، دوشنبه و پنجشنبه میتونه شروع بشه. شما میتونید تا قبل از 15 ماه قمری عمل رو شروع بکنید، تا قبل از 15 ماه قمری، یعنی هفته اول و دوم کامل. مهمترین چیز این هست که 3 روز قبل از شروع عمل عزیزان چی کار بکنید؟ حتما ترک جمالی داشته باشید. در مورد ترک جمالی هم برنامه رو گذاشتم در کانال به عنوان انواع پرهیزات. این انواع پرهیزات برنامهش رو برید نگاه بکنید. در اون برنامه از اصطلاحاً ترک جمالی و جلالی و انواع ترک‌ها و پرهیزات صحبت کردم. بهتر هست عزیزان، این رو من بهتون عرض بکنم، بهتر است اتاق خاصی در خونتون باشه. اگر نداشته اشکال نداره، فقط یادتون باشه فرزند کودک نونهال نداشته باشید. خدا نکرده فرزندی که مثلا 1 ماه هست، مثلا چه میدونم 6 ماه هست، اینا رو تو خونه نداشته باشید. یا خانمی باشه که مثلا از ماه 4-5 حاملگیش به بعد باشه، بارداریش به بعد باشه. سعی بکنید این کار رو در این ایام انجام ندید. بنده همیشه بهتون گفتم که سلامتی شما برای من در درجه اول اولویت هست. حتی اگر 10% احتمال یک کاری درش ریسک باشه، من بهتون توصیه میکنم کار رو انجام ندید. خب بریم سراغ انجام امور. عزیزان این بحث یک سری چیزها در خونه نیاز داره. اولین چیزی که نیاز داره یک کاسه آب هست. بهتر است آب باران باشه. اگر آب باران نبود اشکالی نداره، منتها حالا اگر آب باران بود خیلی بهتر. 7 تا 9 قطره گلاب در این کاسه آب
میریزید و هنگام عمل چیکار میکنید؟ جلوتون میذارید. عزیزانی که نماز میخونن، پیروان حضرت ختمی مرتبت، عمل رو بعد از نماز یه سری چیزها هست میگم. عزیزانی هم که در دینشون نماز دارن، اونها اینو رو انجام بدن. اونایی که دیگه نماز ندارن اشکالی نداره، انجام ندن. بعد از هر موقع که نمازتون تمام شد، آیه 81 و 82 سوره اسراء رو که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. این آیه 81 و 82 سوره اسراء رو میبایست 21 مرتبه بخوانید و هر باری که خوندید یا پایان عمل خوندن در جفت کف دستاتون بکش اصطلاحاً بدمید، فوت کنید، چوف بکنید، از بالای پیشونیتون میکشید تا روی سینه‌تون. این رو که خوندید، بعد از این 21 آیت الکرسی میخونید و دور خودتون میدمید و به خودتون میدمید. حالا میتونید یه بار این کار رو بکنید، میتونید بعد از هر بار آیت الکرسی این کار رو انجام بدید. نیت بسیار بسیار مهمه. این رو من همیشه گفتم، باز هم تکرار میکنم. صبح قبل از شروع عملهاتون، هر اعمالی که من بهتون گفتم، غسل و نیت برای هر عملی که بهتون گفتم صبح قبل از شروعتون انجام میدید. دیگه این رو من هیچ موقع دیگه تکرار نمیکنم، چون همیشه این رو گفتم. غسل و نیت عمل و استفاده از قدرت آمپلیفای آب، بسیار بسیار تشدید دهندگی آب و قدرتمندتر کردن موج شما برای داد و گرفت در کائنات بسیار بسیار قابل استفاده است که از قدرت آب بی بهره نباشید. خب حالا میرید به کی عزیزان؟ این خط رو باید کی انجام بدید؟ بهتر است این ختم تا قبل از ساعت 9 شب انجام بشه. دیگه نباید بگذارید 12 شب به بعد. بهتره مثلا قبل از غروب، بین مثلا ساعت 4 بعد از ظهر تا مثلا 6 بعد از ظهر این کار رو انجام بدید. بهترین زمانش همین زمانه. حالا اگرم نتونستید، سر کار رفتید و اینها، یه موقعی باید انتخاب بکنید که قبل از مثلا 12 شب دیگه کارتون تموم شده باشه. حالا عرض کردم اگر اتاق خاص باشه بهتر، نداشته باشید اشکال نداره. حتما عزیزان اسراف رو انجام بدید. من در برنامه‌های زیادی برنامه اصطلاحاً اسراف رو گفتم، تحسین رو گفتم. در کانال در مورد اسراف و تحسین برنامه ساختم. یه مقداری برید پایین‌تر، در ماه‌های گذشته در مورد اسراف، تحسین اینها صحبت کردم و برید از اون دستور استفاده بکنید برای تحسین و اسراف. اول اسرافتون رو انجام میدید، بعد از این که اسراف رو انجام دادید تحسین رو هم انجام میدید و حتما ازش غافل نشید. عملی که باید انجام بدید، عرض کردم یک کاسه آب و بهتر از آب باران، نبود اشکال نداره، یه مقدار گلاب داخلش بریزید و چیزهایی رو که میگم باید درش بخوانید. این چیزهایی که گفتم، همیشه گفتم 14 صلوات مخصوص و 14 استغفار مخصوص در هر عملی اول میخونید. در پایان هر عملی هم 14 صلوات مخصوص رو همیشه بخونید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این صلوات مخصوص بنده است. استغفار مخصوص بندم استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این همیشه استغفار مخصوص. اینا رو میخونید، در آب فوت میکنید، دم میکنید، چوف میکنید، هر جوری که شما تلفظ میکنید. بعد از اون آیه اصطلاحاً 33 و 35 سوره الرحمن، این رو هر جفت آیه رو با یک بسم الله الرحمن الرحیم، هر جفت آیه رو شما یکی فرض بکنید، یک بار بسم الله الرحمن الرحیم میگید و 21 مرتبه این رو تا انتها تکرار میکنید به همین صورت. بعدی که این رو خوندید میایید سراغ سوره قاف عزیزان. سوره قاف رو قبل از خوندنش به نیت قفل کردن همه انرژی هایی که به سمت من روان شده در جهت رجعت میخونید. این رو حتما باید هنگام خوندنش بگید که قفل بشود هر انرژی که از اعمال من به سمت من برگشت خورده و اون رو من با اعمال زکات اعمال اصطلاحاً بازگشت میدهم. یعنی اون عملتون رو با سوره قاف قفل میکنید و بعد
به یک سری چیز هست که برای زکاتش باید بخونید. سوره قاف رو هم عزیزان باید 3 مرتبه بخونید و در آب میدمید. پس این رو میخونید، سوره قاف رو میخونید. آیه دوباره 81 و 82 سوره اسراء، این رو هم دوباره مثل همین دعایش رو یکی حساب، یعنی پشت سر هم حساب میکنید، یه بسم الله الرحمن الرحیم میگید و 14 مرتبه این رو میخونید و در آب میدمید دوباره. و در انتهای این مطلب عزیزان میبایست معوذتین قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس رو 7 مرتبه باید بخوانید و در آب بدمید. 7 مرتبه میخونید، در آب میدمید. بعد اینکه اینها رو خوندید، حالا میرسه به زکاتی که شما این عمل رو اینجا قفل کردید، باید زکاتی بگید. زکات عملتون اصطلاحاً برای اینکه استاپ بکنید، فردای روز میتونید آدمی که هیچی نداره حداقل 2 قرص نان باید در نظر بگیره. آدمی که دارا هست باید چیزی زیادتری بده، مثلا به ازای هر روزش 4 کیلو برنج، 5 کیلو برنج، مثلا 14 کاسه شیر برنج، اینها رو باید بده. چون این دستوری که من میذارم عزیزان، این دستور عین آب خوردن هست و بسیار نافذه، ولی یادتون باشه این جور دستورا رو پیدا نمی کنید. این دستورا رو بذارید رو چشمتون. به همین دلیل این دستورات عین راه میانبری میمونه برای شما، ولی باید قدرش رو بدونید. پس این چیزی که باید مبلغی بدید به فقیر هیچی، اما برای زکات عملتون عزیزان میبایست به عدد اسم خودتون، عدد اسمتون اگر زیر 200 هست که خب همون عدد اسمتون رو بخونید. اگر بالای 200 بود، مثلا 300 بود یا مثلا 400 بود یا 500 بود یا هر چیز، دقیقاً به اندازه 1/10 اون رو کسر میکنید تا بیاد برسه به مثلا 300 بود، 1/10 میشه چقدر؟ میشه 30 تا. باز اگر 30 تا نرسید، 30 تا کم میکنید تا برسه زیر 200. 30 تا کم میکنید برسه زیر 200. اگر مثلا 1000 بود عدد اسمتون، باید دقیقاً اینقدر کم بکنید، تقسیم بر مثلا 30 تا یا مثلا 25 تا که بکنید میشه 750 تا. باز هم زیر 200 نیست، همینجوری باید کم بکنید تا برسه زیر 200. تقسیم بر 30 بکنید، اینقدر تقسیم بر 30 بکنید عدد اسمتون تا برسه زیر 30. 200 مثلا بشه 198 199 150 دیگه 199 رسید دیگه باید ببندید، دیگه تقسیم نکنید چون افتاد زیر 200. پس این رو باید چی بخونید؟ به عدد اسم خودتون باید ذکر استغفر الله و اتوب الیه، استغفر الله و اتوب الیه، استغفر الله و اتوب الیه. خواستید هم استغفار مخصوص بگید، استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه، ولی کمترینش همین استغفر الله و اتوب الیه. بعد که این رو خوندید، اون آبی که عزیزان اینجا برای شما گذاشته و روبروتون گذاشتید، یادتون نره اون آب رو من بگم که یادم نره. اون آب رو عزیزان شب اول، بحث این هست که اگر میخواید 21 روزه ختم رو ادامه بدید، در هر 7 شب یک بار، شب اول دوباره شب هفتم، به همین صورت تا انتها هر 7 شب. اگر 12 روزه میخواید انجام بدید عزیزان، هر 4 روز یک بار باید غسل بکنید با اون آبی که دارید. آبهایی که غیر از غسل هر شب نگه میدارید، از اون آب یک مقداری میخورید، به صورتتون اصطلاحاً میزنید، به لباساتون میپاشید. صبح زمانی که از خواب بلند شدید، قبل از این که برید دستورتون رو با آب دیگه بشورید و با کسی حتی صحبت بکنید، از اون آب مقدار باید به صورتتون بزنید و دیگه هیچی، تموم میشه اون آب. اون آب رو نباید یه عالم درست بکنید بعد خدا نکرده بریزید تو بیرون یا اینها. یه مقداری آب کم درست میکنید. آب باید تمیز، اگر آب بایران هست باید آب تمیزی باشه که چون میخواد بخورید. شب پس متوجه شدید توضیح رو چه کار بکنید، و یه مقداری هم شبی که میخواد غسل بکنید آب رو زیادتر بهش آب اضافه بکنید که بتونید غسل انجام بدید. نیت غسل هم چه هست عزیزان؟
غسل به نیت باطل از سحر و رفع رجعت میکنم قربتاً الله. تموم شد. این اصطلاحاً قسمت 1 هست از این برنامه. برای اینکه اثر رو بتونید استاپ بکنید، اثر رو بتونید بازدارندگی براش ایجاد بکنید و انشالله در برنامه‌های بعد در مورد پاکسازی اون از زندگیتون دستوری رو خواهم گذاشت که انشالله انجام بدید. برای عزیزانی که میبینید دعانویس بودن و اینها از این کار رو انجام دادن، بفرستید این برنامه رو، اونها هم بتونن انشالله از این بهره مند بشن. این دستور نایاب و گرانقدر رو قدرش رو بدونید، کانال رو عزیزان حمایت بکنید تا بلکه این برنامه ها توسط الگوریتم و حمایت های شما به دست بقیه عزیزانی که نیازمند هستند برسه. ما رو هم از دعای خیرتون بی بهره نکنید و امیدوارم که سال بسیار بسیار خوبی داشته باشید و تا برنامه و شبانه دعا شما رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یار و یاور شما.